دوستای عزیز، هموطنای عزیز، سلام از شهر یوزگاد کشور ترکیه. هموطنای ما که در اینجا مهاجر هستند کمک تهیه کردن، کمک جمع‌آوری کردن برای عزیزای ما که در شهر آتای زندگی میکنن، هموطنای ما و دیگر دوستایی که هستن اونجا در وضعیت بسیار بد قرار دارن. واقعا زلزله زده، یعنی از خطرناکترین زلزله های دنیا گفته میشه این زلزله. ما سلام تقدیم میکنم خدمت نظری صاحب و تشکر میکنم از نظری صاحب از برنامه اشکال افغان. عزیزای ما که در افغانستان هستند، همکارای ما، ان شاء الله این پروسه را تا آخر پیش میبریم. و که میبینین حاجی صاحب میشه خودت بیای، حاجی صاحب تصویر برداری میکنم. هدف ما از گرفتن این تصویری است عزیزای ما که در دیگر گوشه‌های دنیا و در شهرهای مختلف هستند، اونا میتونن کمک‌های خود انجام بدن، برای نظری صاحب در ارتباط شوند و ما از شهر یوزگاد میتونیم با هموطنای خود در شهر آتای این کمک‌ها را به شکل بسیار منظم و خوب برسانیم. فعلا چیزایی که در اینجا حاضر آماده است، از گاز گرفتن، توپای گاز، بالون گاز، برنج، سیمیت، یک رقم نان است که در اینجا بخیر انشالله اینا بخیر ما کمک کنید بلسانیم بخیر انشالله شیر، قیماق، بیسکویت، چیزای دیگه که هست، اینا تمامشان انشالله به خوبی با هموطنای ما خواهد رسید. احمد آبی عربه کلیت عربه 6 دلار. در مجموع باید یادآوری کنم که کمک‌ها از طرف هموطنای ما واقعا بسیار زیاد بوده و هموطنای ما در شهر آتای، شهرستان واکند یعنی ولسوالی واکند واقعا صدمه دیدن، ضرر دیدن و امروز همگی در اینجا نشان میتن که باید در روز سخت به این فکر نشه که کی از کدام ملیت است، کی به کدام زبان گپ میزنه، کی از کدام کشور است. همگی دست به دست هم داده و باید به درد عزیزای خود مرهم شویم. واقعا نظری صاحب عزیز به این قسمت با واژه‌ای که گفته میشه یا با کلمه اشکال افغان میرسیم. دیده میشه که در اینجا هموطنای ما واقعا اشک به لبخند تبدیل میکنن و انشالله بتانیم در غم بزرگ هموطنای خود به اندازه یک قطره هم شریک شویم. چقدر خوب است برای ما. Abi şu kartonu alalım da lazım olur. Ayakın altına ekmek mekmek koyar üstüne. Abi size gidelim şu çapan. عزیزا قسمی که میبینین تمامی موتر مینیبوس حتی تا آخر از وسایلی که هموطنای ما کمک کردن پر شده و دیگه جای دی موتر نیست. چند قسمت دیگه که خالی مانده، این قسمت هم به تعداد 1000 دانه نان گرم و وسایل دیگه است که اونا هم به این موتر جا میشه و تمامی کمک ها باید یادآوری بکنم از طرف همین هموطنای ما که در همین شهر ترکیه، شهر یوزگاد زندگی میکنن اما انگی شده. بگه بیادر جان امیرم، ای خدا همگی خیر نصیب کنه. تشکر بیادرم، خداوند خیر نصیبتون کنه. عزیزا به تعداد 1000 دانه نان تازه از نانوایی نانا هم برآمد و انشالله بخیر اینا هم بار میشن. نانا را هم امیر رقمی که دوستا میبینین تازه است و تمامش همین لحظه از نانوایی برآمده. نانایی که در افغانستان استفاده میکردیم به اون شکل تهیه شد. انشالله که خداوند همگی خیر نصیب بکنه و در این ثواب همه ما شما شریک هستیم. و به تعداد 1000 نان گرمی که هم امروز از فرن یا از نانوایی تهیه شده و باید برسه، چون در شهر که
افغانای ما زندگی میکنن. هاتای واکند دو قسمت نه برق است و نه نانوایی است و نه شهر به شهر میمانه، یعنی هر چیزی نیاز است و ما هم یکی از ضروریات اونجا که نان است، نان خشک، این هم در نظر گرفتیم تا به وطندارای خود به زودترین فرصت برسانیم. و اینجا هم بیرق دوست ترکیه عزیزای ما و دوستای خود دارند و با همین مسائل که حاضر شده بخیر به طرف هموطنای ما در شهر هاتای انتقال پیدا میکنند. از شو صحبت داره باشم دوا گرفته پاراستامول مثلا دوای درد که اجزای ما اکثریتشان درد کشیدن، درد دارن، دوا شربت به خاطر اطفال از الف تا خلاصه همه چیز ما ایشالله حال نبریم مسائل است. عزیزای ما از طرف دوستای ما که در شهر یزگراد زندگی میکنن هماهنگی شده و فرستاده میشن و باید یادآوری بکنم که کمک ها تمامش از طرف افغانای خود ما است. کس دیگه تا هنوز نشون نبود. افغانایی که در این شهر زندگی میکنن همون قسمی که در پروسه بعدی در افغانستان تانستیم با هموطنای خود دست برابر بکنیم، در روزهای سخت همکاری بکنیم. امروز هم روز برابری و برادری است. İstaşı. Tüpleri getirin çocuklar. Alo. Amulerim niye oldun bir de? Simit mi? Hayır bakmış mı? Ya. Anam varsa ben Kadir önünde sohbet günü birbirim çim eder, önünde çim eder. Anamı ya adamlar da peşi kanı doğmadım. Yere koymayın, yere koymayın. Poşete koy, komşu poşete koy. Ha ona koy, ona doldu komşu. Tamam Allah kabul etsin komşum, Allah kabul etsin. بزرگوار میشه خودتم خود معرفی بکنی بر من؟ اسم من ملک روگان است، باشنده افغانستان. در شهر یزگراد فعلا زندگی میکنیم؟ شهر یزگراد فعلا زندگی میکنم. برای برادرای زلزله زده چیزی که از دست ما آمد امره برای اونا کمک میکنیم. خداوند خیر نصیبت بکنه. چی احساس داریم فعلا که کمکت میرسه برای هموطنای ما؟ ما این کمک ما برای اونا که برسه چیزی که خدا واس ما دیگه از دست ما آمده برای اونا کمک میکنم دیگه. خداوند خیر نصیبت بکنه. دوستان این قسمی که میبینین پدر بزرگوار ما با می حالت فعلا خودش داره، سنش هم زیاد و شرایط هم خیلی سخت سرد است، ولی باز هم حس انسان دوستیش هنوز زنده است و در تلاشی است که تا به هموطنای خود کمک برسانه. تشکر. یک دنیا از خودت. زنده باشه، بخیر باشین. خداوند زخمی‌ها را شفای عاجل بده، باقی مانده‌اش صبر جمیل نصیب کنه. آمین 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 ان شاء الله. بخیر. زیاد کسی جمع میشد موتر؟ ها؟ Çamlık TV izleyenler, şimdi biz Yozgat'tayız. Arkadaşlarımız, kardeşlerimiz Hatay'da deprem içinden zararlanmışlar. Azim Bey arkadaşlarla beraber Ahmet Bey biraz yardım kendi çapamızda topladık. Hatay'a göndereceğiz bugün. İnşallah kardeşlerimize bir yardımımız olsun. Azim Bey sen neler söylüyorsun inşallah? Valla ustaz aksara bigi bakay دیگه هم هست اونارم باتی روان میکنم اونارم داشتیبان. این ویدیو با پاسی است که سعدی بزرگ میگه بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش یک گوهرند. در مجموع کمپل، بخاری
بالون گاز، آب نوشیدنی، 40 kilometre verdim. برنج و تمام چیزهایی که نیاز همشهریای ما است. یعنی در شرایط سخت هر کس به هر چیز نیاز داره. هموطنای دیگه ما را بعد از اینکه ویدیو را میبینن میتونن که به اندازه و از توان خود هر چی داشته باشن. شهر یوزگات مارکت عظیم، انشالله فروشگاه عظیم بیادر. اینجا مرکز است که از شهر یوزگات کمک ها به خیر انتقال میکنه به افغانای ما. با واژه‌ای که گفته میشه یا با کلمه اشک و لبخند میرسیم، دیده میشه که در اینجا هموطنای ما واقعا اشک به لبخند تبدیل میکنن و انشالله بتانیم در غم بزرگ هموطنای خود به اندازه یک قطره هم شریک شویم. چقدر خوب است برای ما. طرف از مو افغانای ما و ترکای ما زلزله‌زدگان برشان کمک های چیز ناچیز را برشان تقدیم میکنیم. خداوند به دربار خود قبول کند. پامپرز هم است نه؟ خوب است کسی که طفل دار است برایش پامپرز و کاغذ تر و کاغذ تشناب و بیادر همه چیز şiir و. Şimdi direkt dediğin yere gidiyor değil mi abi? Evet. Tamam biz de geliyoruz. Biz de geliyoruz. Pirinçlerde battaniye hepsini alıp çıkın oğlum. Hadi tosunlarım. حتی وسایلی که در خانه داشتن، قالین، لحاف، کمپل و بعضی چیزهای دیگه، اینا را به خاطر دوستان و هموطنای ما روان میکنن. خداوند خیر نصیبشان بکنه. دوستان این قسمی که میبینین حتی از وسایلی که البسه و پوشیدنی ها عزیزای ما که در خانه داشتن، اینا را هم میخواین کمک بکنن به هموطنای خود. وسایل است مثل کمپل و لحاف و بعض از وسایل دیگه که استفاده میشه در خانه. شرایط سخت و نفسگیری که فعلا در ترکیه موجود است، وضعیت برف، خنک، سردی زمستان و از طرف دیگه آفت آسمانی که بالای مسلمان ها و بالای انسان های ما در اینجا به وقوع پیوسته. خداوند کمک بکنه. سلام عرض ادب تقدیم میکنم به همه دوستایی که قسمی که میبینید اینجا ما دست به دست کرده یک چیزی نوچیز کمک جمع کردیم به خاطر زلزله که تونسا چون افغانه خودمون در ولایت هاتای خیلی ضربه دیدن، خیلی خسارت دیدن. چیزی که ایدیس ما آمدن فعلا کمک میبینید که در موتور بار کرده رسیم تا که برایشون یک به دردشون آرام شود. تشکر میکنم. بله دوستان، ما آماده هستیم. همه هیجانی هستن. انشاءالله این کمک ها به زودترین فرصت برسن. از همکاری تمام هموطنای ما عزیزای ما که هستن یک تشکری میکنیم. انشاءالله پروسه بعدی را کمک ها زمانی که میرسه برادر ما احمد اونجا تصویر میگیرن. حتما اون تصویرها را بر شما نشر خود بدین. دعا میکنیم. آمین یا رب العالمین. و تب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم. و صلی الله علی خیر خلقه محمد و علی آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. خداوند از بالای زمینی و آسمانی تمام عزیزا را نجات بده. دعا کنیم خداوند. الهی آمین. خداوند. بله عزیزا، مستند ما امروز به پایان رسید. عزیزای ما دعا هستند. خداوند حافظتان. و اینجاست که اشک به لبخند تبدیل میشه. تا مستند بعدی، تا همکاری های بعدی عزیزای ما همه گیره به خداوند یکتا میسپارم. تشکری خاص میکنم از جناب نظری صاحب، سردار نظری، همکار دیرینه ما که فعلا در افغانستان هستند و با شرایط سخت دست و پنجه نرم میکنن و ما را همکاری کردن. Mert, geldik belediyenin orada biz. Belediyenin orada geldik biz. Tır çıkmış abi sola. Ha tır çıkınca ama. Şuradan, Ama tır çıkan. ama oradan geçebiliyorsun abi. Geçeriz herhalde ya. Geçer. Geç. Abi yavaş geç, dikkat et. Geçersin.
Şu taşma para bu muydu? Şuraya gel. Şu taşma para. Ya borsa geri var. Şu dönü bu maşa maşa. Araba dönüş. Tamam. Böyle dönüş var. Var ileride dönüş var. اینیم بخیر محترمه بود که ما هم رسیدیم. کامل چپا شده اینجا. Hacı kaldı mı bana o? Aslında dükkan çıkardın mı? Hatay Vakın. Hatay Vakın. Tamam millet خیمه بود. تمام اینجا چکاپ کرده. هم دوستان عزیز طوری که میبینید این مسجد است، مسجد جامع است ولایت حتای. در این منطقه که ما آمدیم میبینید که بچه ها رسته زلزله خیلی خسارت رسانده. اما این منطقه را که میبینید کلان همه جا چپه شده. اینجا افغان نشین بوده همهشون. به طور گفته خودمان یعنی افغانستان کوچک اینجا بوده. ما در یک منطقه اینجا آمدیم خیلی خسارت دیدم. کور است که بو سازگو oturup кетип да. Азмо. Мандақай чапа bo'lgan yerlar hammasi. سلام برسه جناب بختیار صاحب محترم، خدا کنه جور سلامت سرحال باشین. قسمی که دیشب ما شما صحبت کردیم گفتین که همکارا در حرکت شدن بخیر طرف افغانستان کوچک و چی خبر است، موضوع است چی قرار است، همکارا رسیده یا نرسیده. قسمی که ما ویدیوی آقا بیاده را دیدم فکر کنم که اینترنت اونجا نیست، برق نیست و حتی آب نیست. چی کارا کردین؟ از دیروز کار شروع کردین؟ کجا رفتین؟ سهم هموطنای ما چگونه بود؟ جناب نظری صاحب سلام خدمت خودت، خدمت تمام دوستا و عزیزایی که صدای ما را میشنوند. اما قسمی که خودت هم شاهد هستی، دیروز تاریخ 8 فوریه 2023 با جمع از وطندارا و همکارای ما کمک‌ها را جمع‌آوری کردیم و بسیار خوبی به طرف شهر آتای کشور ترکیه، محلی که افغانای ما در اونجا زندگی میکنن به نام واکند فرستادیم و خوشبختانه که تمام مواد را که ما از اینجا تهیه کرده بودیم و خریداری شده بود به عزیزای ما در شهر هاتای کشور ترکیه رسید و من خواستم که همین موضوع را همراه خودت هم شریک بسازم. موضوع دیگه جناب نظری صاحب، چیزی که کار برای نیروهای امداد رسانی و نیروهایی که به خاطر کمک به طرف شهرهای زلزله زده میرن این است که نبود برق، آب آشامیدنی و بعضی از مشکلات دیگه مانند ترافیک بیشتر، چون ترکیه همون قسمی که شما میفهمین 81 شهر دارن و این حادثه، این آفت 10 شهر ترکیه رخ داده و تقریبا در حدود 71 شهر دیگه ترکیه با 10 شهر صدمه دیده همدردی میکنن و از تمام گوشه‌های کشور ترکیه تیم‌های کمک رسانی و همکاری به خاطر زلزله زده ها فرستاده شدن. به همین دلیل مسیر راه خیلی دشوار است که به شکل راحت همگی بتانن اونجا خود برسانن. ترافیک بیش از حد از کشورهای همسایه، از کشورهای مختلف، تیمایی که به خاطر همکاری آمدن، این باعث شده که تراکم ترافیک خیلی زیاد شود و بعض از کمک ها و همکاری ها نتانن زودتر به مقصد برسن. ولی خوشبختانه دوستا و عزیزای ما، کسایی که از شهر یوزگاد حرکت کردن، تمام کمک ها را به خوبی و به موقع به عزیزای ما رساندن و ما میخوایم خودت خاطر جمعی بتون. تشکر میکنم از خودت جناب نظری صاحب به خاطری که همکاری های خودت هم خیلی زیاد بود در این پروسه
و از تمام هموطنای ما که با دعای نیکشان، با پیامای خوبشان ما را انرژی بخشیدن. قربانتان سلامت باشه بختیار صاحب عزیز. امیدوار هستیم که جور و سلامت باشین با جمع از همکارا. بر ما بگوین که پلانای بعدی چی است و این سلسله کمک های ادامه خواهد داشت یا خیر؟ کدام کمپاین رام انشالله که برا خواهد انداختین به خاطر جمهوری کمک های بیشتر یا خیر؟ جناب نظری صاحب، کمک های ما همچنان ادامه داره و ما هرچی در توان خود داشته باشیم به همکاری عزیزای ما که در اینجا هستن انشالله تمام از این کمک ها را بدون در نظر داشتی ای که کی از کدام ملیت است، از کدام کشور است و به چه زبان صحبت میکنه، در همکاری با دوستای ما که در اینجا هستن، دوستای ترکی ما، باز هم کمک ها را جمع آوری خواد کردیم و این تمامی کمک ها به صورت داوطلبانه خاص بر رضای خداوند تمام ما شب و روز همکاری خواد کردیم تا به درد از این عزیزای خود و به زخم عزیزای ما که در این زلزله ها صدمه دیدن مرهم شویم. انشالله این کمک ها ادامه داره و ما حتما خودت و دیگه عزیزا را در کمک های بعدی که انشالله انجام شد در جریان میمانم و انشالله در تماس خواهد بودیم. نظری صاحب عزیز، قسمی که در رسانه ها میبینین و عزیزای ما در رسانه های بین المللی میبینن، در شبکه های اجتماعی میبینین، فاجعه خیلی بزرگ است. تصاویری را که ما بر خودتم فرستادم از واکند، شهر آتای، محله که افغان ها در اونجا خیلی زیاد هستند، احساس میکنی که شهر فرو ریخته و از کنترل نیروی بشری خارج است و به این زودی نمیشه که به تمام همون نیازمندی هایی که مردم دارن رسیدگی شود و تمام کشته ها و زخمی ها و کسایی که آواره شدن برشان رسیدگی شود. ولی ما باید یادآوری بکنم موضوعی که خیلی مهم است، دولت ترکیه بدون در نظر داشتی که کی از کدام منطقه است، از کدام قوم است، از کدام کشور به اینجا مهاجر شده، یکسان به تمام کسایی که صدمه دیدن کمک میکنن و با یک صف واحد همگی از تمام اقشار جامعه که در اینجا زندگی میکنن یکی به دیگه هرچی از توانشان است کمک میکنن. شهر آتای ولسوالی واکند، محلی که افغانای ما شما در اونجا هستن، تصویرهایش امروز هم کارهای ما بر خودت فرستادن و من هم اون تصویرها را تمام شدیدم. شما در تصاویر به زمانی که میبینین یک شهر فرو ریخته و هیچ چیز دیگه سالم نیست، هیچ چیز مثل سابقش نیست و این بسیار دردآور است. و همکارای ما برای ما چیزی گفتن، زمانی که کمک به اونجا میرسه هر کسی هر چیزی که نیاز داره راحت میتونه اون چیزی را که نیاز داره بیا درخواست بکنه و از طرف اشخاص مسئول برشان تحویل داده میشه و داخل یک چوکات، داخل یک سیستم بدون در نظر داشته هیچ تبعیض تمام کمک ها به وطندارای ما رسید و انشالله کمک های بعدی هم خواهد رسید. جناب نظری صاحب عزیز، در آخرین تماسی که ما امرای دوستای ما که از شهر یوزگاد به طرف شهر آتای حرکت کردن و کمک ها را انتقال دادن، از اونا پرسیدم که وضعیت اونجا را شرایطی که حاکم است بر ما توضیح بتن در موردی که کمک ها چگونه رسید. دوستا بر ما چیزی را که گفتن واقعا یک کار معقول بود، چون هر کس از هر گوشه که کمک ها را انتقال میتن به اونجا اگر خودشان توضیح بکنن شاید بسیار سراسیمگی رخ بده و پروسه خوب پیش نره. دولت ترکیه و مؤسسات امدادرسانی و اتحادیه های خیریه یک هماهنگی را بین خود انجام دادن که تمام همی کمک هایی که جمع میشه در چوکات قانون و داخل یک پروسه رسمی به تمام نیازمندا توزیع شود و کمک هایی را هم که ما از شهر یوزگاد فرستادیم به شهر آتای، شهرداری واکند، تمامش برای یک اتحادیه که در همونجا مسئولیت توزیع کمک ها را بر زلزله زده ها داشت تسلیم شد و اونا بعد از تمام چک و کنترل تمام اجناس که اونجا برده شده و نظر به نیازمندی های مردم تمامش یک پکیت می سازن و بالایش یک نوشته هم می کنن که داخل کدام پکیت کدام نوع اجناس است و کی به اون جنس نیاز داره باز توزیع می کنن
به همین دلیل از اونجا دوستای ما نتونستن تصویر بگیرن، ولی من شما را کلا اطمینان میتونم که تمام کمک ها خیلی خوب و با وقتش به زمانش به تمام عزیزای ما رسید و خداوند انشالله که توفیق بده تمام عزیزایی را که در این پروسه خیر به اندازه خیلی کم هم اگر باشه نقش داشتن. خداوند خودت هم خیر نصیب بکنه جناب نظری صاحب که در این پروسه بزرگترین حامی ما خودت بودی و انگیزه دادی تا ما این حرکت راه اندازی بکنیم. سلامت باش جناب بختیار صاحب، همی که اقدام کردین با کمک ها را جمع آوری کردین رساندین به خیر و محل. فکر کنم یک دو ویدیوی کوتاه برای ما روان کردین که دوستا فقط اطمینان دادن که به محل موتر رسیده. دیگه فعلا شما گفتین که اونجا یک اتحادیه است، به نظر ما که در بعض رسانه‌های دیگه هم نشر شد که اتحادیه افغانا کمک ها را جمع آوری کردن. انشاءالله برای کسایی که نیازمند است میرسانه. از طرف خودم و از طرف تمام همکارایی که در کابل هستند سپاسگزار هستیم از تک تک شما، از زحمت های شما و سپاسگزاری ویژه از خودت که در هوای سرد و در حالت بحرانی اقدام کردی و این پروسه را به پیش بردی. انشاءالله منتظر صحبت ها و پیام های دیگه شما هم هستیم که در آینده یا روزهای بعد چی میشه. اگر شد باز یک توضیحات برای متنا و دوستا داشته باشی. همینجا همکارا تمامش سلام میرسانه و سپاسگزاری میکنه از دوستایی که در این پروسه خیر سهم گرفتن. هر کسی به توان خود کمک کردن یا قدم رنجه کردن. هر نوع کمک جانی مالی هر چیزی که کردن خداوند پاک کمکایشان به درگاه خود قبول و منظور بگردانه و شما را توفیق عمل نصیب کنه. سپاسگزار هستیم. سلامت باشین، بخیر باشین. اگر یک پیام ویژه به هموطنا داشته باشین در اخیر برنامه. جناب نظری صاحب بزرگوار، من از خودت تشکری میکنم از احساس تک تک از وطندارای ما در هر گوشه دنیا که هستن سپاسگزاری میکنم. واقعا من پیام هایی که در برنامه اول در بخش اول مستند ما از طرف دوستای ما آمده بود تمامش تک تک تمام پیام ها را خواندم. واقعا انرژی گرفتم که هنوزم به قول آجی صاحب وحید همکار ما در اینجا هنوزم انسانیت زنده است و هنوزم مردم ما احساس دارن، هنوزم همدردی ها وجود داره و چقدر خوب است که مردم ما با هر واقعه یا هر حادثه‌ای که از طرف خداوند رخ میده و بدون اجازه زو امو مقوله خیلی قدیمی ما و شما از افغانستان که بدون رضای خداوند یک برگ از درخت نمفته، یعنی رضای خدا بوده. هر واقعی که میشه یک تجربه نو شاید بر انسان ها باشه و خدای بزرگ میگه که هیچ وقت بندهای من نباید غمگین باشن، خشمگین باشن به خاطری که من یک چیزی را از اونا میگیرم، چرا که در بدل هر چیزی که من از بندهای خود میگیرم دوباره یک چیزی را برشان میتم حتما. و ما به همی ایمان داریم، به یگانگی خدای پاک ایمان داریم، به افغان بودن خود ایمان داریم، به انسان بودن خود ایمان داریم. ما پیامم به تمام عزیزایی که صدای مرا میشنون، تمام دوستایی که ششتن پای موبایلای خود و تلویزیونای خود و کامپیوترهای خود و همین لحظه پکیت تصویری را که ما و خودت با همکاری دیگه دوست آماده کردیم میبینن، فقط یک پیام دارم: بیایم طرز تفکر خود، طرز دیدگاه خود را از محوطه جغرافیایی به نام افغانستان و یا هم به نام ترکیه، یعنی در هر جایی که زندگی میکنیم از امون محوطه بیرون بسازیم و یک کم کلانبین باشیم، دنیا را ببینیم، واقعاتی که در دنیا به وجود میآید یا اتفاق میفته را ببینیم و در هر لحظه بکوشیم به خاطر بقای انسانیت، بقای نسلی که داره تازه رشد میکنه. ولی به هر صورت یگانه خواسته که از عزیزایم دارم، از وطندارایم دارم، همی است بیاییم انسان بودن خود ثابت بکنیم به جایی که به دین، مذهب، قوم، لسان، رنگ و چیزهای دیگه ببینیم. ما بازم نظری صاحب از خودت، از تمام عزیزایی که در این پروسه امرای خودت در پروسه بعدی امرای خودت همکاری داشتن سپاسگزاری میکنم و سلام ما، درود ما برای تک تکشان میفرستم تا دیدار دوباره خداوند
همه عزیزای ما را در حفظ و امان خود داشته باشه انشالله. هموطنم برخیز و چشم باز کن، فردا نوبت توست. آره، این ملت من است که دستان خیش را برگرد آفتاب کمربند کرده است. این مشت های اوست که می کوبد از یقین دروازه های بسته تردید قلب.